سلام بچه‌ها، من هیلو هستم و امروز قراره بریم سراغ یه بخش مهم توی آیلتس Speaking Part 1. توی این ویدیو هم سوال واقعی میشنوید هم جوابهای آماده اما طبیعی و در نهایت هم نکات خودم که کمکم کرد نمره‌مو ببرم بالا. اگه اولین بار اینجایی حتما سابسکرایب کن چون کلی نکته آیلتسی اینجا تو راهه. خب بچه‌ها، پارت 1 اسپیکینگ آیلتس معمولاً بخش ریلکس و آشناییه. سوالاش درباره زندگی روزمره است، مثل شغل، تحصیلات، تفریح و غیره. اما یادت باشه، جواب ساده دادن با جواب ضعیف دادن فرق داره. بیایید با هم دیگه 3 سوال رایج رو تمرین کنیم. سوال 1. What do you do in your free time? این نمونه جوابیه که میتونید استفاده کنید. In my free time, I usually read books or go for a walk. Reading helps me relax and walking clears my mind. Sometimes I also watch movies or hang out with friends. نکته‌ای که اینجا باید بهش دقت کنید اینه که توی جواباتون دلیل بیاریم. نگفتن وای باعث میشه جواب ضعیف بشه. سعی کنید جمله اضافه کنید که نشون بده چرا اون کارو میکنید. حالا بریم سراغ سوال 2. Do you prefer to study in the morning or at night? I prefer to study at night because it's quieter and I can focus better. Also, I'm more energetic in the evening. استفاده از واژه‌های ساده و دقیق مثل prefer، energetic، focus نمرت رو بالا میاره. لازم نیست واژه سخت بگی. فقط درست استفاده کن. سوال 3. Do you enjoy cooking? Yes, I really enjoy cooking. I usually cook on weekends. It helps me relax, and I like trying new recipes. My favorite dish to make is pasta. ممتحن دنبال انگلیسی طبیعی و روانه. با شور و حال حرف بزن، نترس. حتی اگه یه لغت یادت رفت با جمله ساده بگو. خب بچه‌ها، همونطور که دیدید توی پارت 1 هدف اینه که راحت و طبیعی جواب بدید. مهم نیست کلمه‌های عجیب و غریب بلد باشی، مهم اینه که اعتماد به نفس داشته باشی و واضح حرف بزنی. با صدای بلند تمرین کنید و جوابا رو مثل یک مکالمه واقعی بگید. Not like a robot. مثل ربات حرف نزنید. اگه این ویدیو برات مفید بود حتما لایک کن. تو کامنت ها بنویس که چه سوالی توی اسپیکینگ برات سخته. شاید تو ویدیوی بعدی همونو کار کردم. و یادت نره که سابسکرایب کنی تا نکته های بیشتر آیلتس رو از دست ندید. توی ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا خداحافظ.